خبر ناخوشایندی که داری او را قصه که بر من. که تلفن باز کردم، تلفن دیدم که بر من یک ایمیل آمده بود، ایمیل کرده بود که کیس شما رد شده. سلام و وقت شما عزیزا بخیر. امیدوارم که خوب و صحتمند باشین و زندگی بخیر بگذره. به یکی از ولاگ های روزمرگی ما خوش آمدین، به خانواده ما خوش آمدین. امروز صبح ما رفتم بیرون، کمی کار داشتم، پس آمدم یک خبر ناخوشایند داره مریم جان برای من شریک ساختک و برام گفت، اما با جزئیات نگفته. من هم واقعا نگران شدم و جگرخون شدم. نان چاش در نوش جان کردیم، تفلکا خواب کرد، ارشیدا جان و عمر جان. فعلا که خودش رفته در آشپزخانه، خود مصروف ساخت. با هم میریم و در آشپزخانه همراهش چند لحظه صحبت میکنیم و ببینیم موضوع از چی قرار است. این هم از ارشیداست که خواب نکرده و دوباره بیدار شده. سلام مجدد خدمت شما همه خوبان و عزیزان. آمدیم کنار مریم جان. مریم جان هم سلام خدمت شما تقدیم میکنه. بعد از او بر ما باید با تفصیل قصه بکنه که چه اتفاق افتاده که امروز یک کمکی جگرخون بود و ناراحت بود و حالا فعلا هم یک قسم خود در آشپزخانه مصروف ساخته که. سلام عزیزای دل، انشالله همیتون جور و صحتمند و سرحال باشین. خوش آمدین. امروز چی است موضوع؟ چی گفتی چی نگفتی؟ من دوستا را گفتم که من نبودم بیرون صبح. چاشت آمدم و شیشتیم با هم نان خوردیم، طفلا خوابید. بعد از اون میخواستیم برنامه کنیم اما دیدم که مود مریم جان خوب نبود. پرسیدم گفت که یک خبر ناخوش دارم برای باز یک مقدارش گفتی اما با تفصیل نگفتم. خواستم که بیایم امروز صحبت بکنم و به همین بهانه یک ویدیو هم بگیریم از که چی آماده میکنی و یکی خبر چی است با تفصیل تر میشه که به ما و به دوستا بگو. انشالله که خیریت باشه. خبر خوش نیست، البته که خبر بد است، اما ما میخوایم خبر بدم تجلیل کنیم. هر قدر که خبر بدم باشه میخوایم امروز تجلیل کنیم. آمدم که کیک پخته کنم، کم فکرمون دیگه شوه. هنوز کم فقط نو شروع کردیم دیگه. بخاطر از اینکه یک ذره مودم امروز خراب بود دوستای عزیز، از این صبح که از خواب بیدار شدیم. در واقعیت اصلا دیشب عمر جانم مریض بود. نمیفهم چی شدش. دیروز از کودکستان که آمد بسیار وضعیتش خراب شده بود. سلفهمی که تاو داشت ریزش کرده بود. دیشب هم که اصلا خو نکرده دیگه. حتما کدام طفل مریض بود؟ هیچ نمیفهم که چی گپ بود. از دیروزه که آمده دیگه وضعیتش خراب است. شوخ اصلا خو نکرده. کسایی که مادر هستن و طفل خورد دارن میفهمن دیگه. یک شو که طفل مریض بود که از مادر و پدر مریض است. نارامیش زیاد بود. شو دیگه نارامی از زیاد بود. در فکر از او اصلا خوام نکردیم و صبح خودم که شروع کردم با بسیار خبر بد. هرچند که من با فال نگرفتمش، گفتم خب خیر دیگه، زندگی سه قسم اتفاقا مفته، اما بازم یکم تاثیر داره سر آدم. حالا خواستم بیایم آشپزخانه که خودم مصروف بسازم، فکرم دیگه شوه، ذهنم دیگه شوه. اگر نه بشینم چرت بزنم، جگرخونی کنم، باز حتما یک آسیب و ضررش به خودم میرسه. و بیاز چند روز میشه که خودم هم خوب نیستم، بخاطر که نظر نمیفهم چی شده، میدیم کمه وضعیتش خراب شده. دمی چند روز است که بسیار درد میکنه. اصلا چند بار پیش دکترم رفتیم، دوام گرفتیم اما هنوزم معلوم نیست که چی شدش. دیگه نخواستم تشویش کنم، جگرخونی کنم. آمدم خودم مصروف کردم، گفتم یک کیک پخته کنم. نو شروع کردیم دیگه. شما عزیزا باشین در جریان برنامه، قسم میکنیم که چی گپ شده. حال چی جور میکنی مریم جان؟ من میخوام یک کیک آماده بسازم. میخوایم تجلیل کنیم از به افتخار خبر ناخوشایندی که شنیدی.
خوب دیگه چی کنیم، زندگی از آدم یک روز خبر خوش میشنوه، یک روز خبر بد میشنوه دیگه. یک ذره آدم ناراحت میشه اما خیر باشه دیگه. خب خیر، انشالله که ما به فال نیک میگیریم. به فال نیک میگیریم و انتظار خبرهای خوش دیگه خود داشتیم. خدا بزرگ است. دقیقاً. از همراه مریم جان در مشوره ازی بودیم که کیک ساده جور کنه یا با گفته خودش بادامی جور کنه یا ای که چاکلیتی کاکاوی دیگه. فیصله موبایی شد که ساده جور کو، به خاطر ازی که ما مشکل نداریم کلانا، ولی عمر جان دیگه همین کیک که از رنگش از بادامی تغییر کرد باز رو نمیخوره. حالا فعلا دیگه یک کیک بادامی جور میکنه و جای شما دوستا خالی و در ایر فرایر یم خوب و یک وسیله خوب است برای پخت و پز برای خانوما، مخصوصا با کسایی که خوش دارن مثل ما و غذای کم چرب بخورن بسیار خوب است. غذای کم چرب، کیک کم چرب، هر آن چیزی را که دوست دارن میتونن در این وسیله بپزن بدون استفاده روغن بیش از حد. همطور است نمی‌ریم؟ خب عزیزان دیگه باشه که یک چند دقیقه داغ بیاید، بعد از او باز میمانیمش داخلش تا آماده شوه، ببینیم چطور میاید. در چند درجه و چند دقیقه گذاشتیم؟ در 120 درجه میمونیم به مدت 30 دقیقه پخته میشه. باز دیگه نیاز نیست چپ و راسته شو دیگه دوم یک وقتش بالا و پایین خودش برابر است پخته میشه. خوب است. بیا دیگه سپورت به خدا تا وقتی که آماده شد و بیشتر ازت خواستم که چی میگن امو خبر ناخوشاینده که داری او را قصه که بر من دوستان بشنوه، چی میگم همو غصه دلت کم کو. خب عزیزا امروز براتون بیشتر گفتم در شروع ولاگ که امی سر صبح دیشبم که اصلا من خواب نکرده بودم، سعی وضعیت خودم خراب بود و صبحم که از خواب بیدار شدم عمر جانم کمی گریان میکرد و نارامی میکرد، از این خاطر امروز نماندیمش که کودکستانم برای وقتی که مریض بود گفتم نمره، بخاطر که بعض وقت استادایشان میگه که اگه مریض بود نبیارین که بعد دیگه طفلا سرای هرچند که عمر جانم دیروز امی مریضی را از کودکستان آورده در موجه من کدام طفل چیزی داشت، بخاطر که از خانه که رفت جور تیار بود، اما از اونجا که آمد دیگه یک مریض شده دیگه. از او خاطرم ناراحت بودم، جگرخون بودم. صبحم که از خوابم بیدار شدم دیدم که وضعیتش خراب است، مودمم یک رقم بود و وقتی تلفن باز کردم تلفن دیدم که بر من یک ایمیل آمده بود، از سفارت استرالیا و به ما گفته بودن که ما یک فرم پر کرده بودم برشان روان کرده بودم بخاطر امی کیسای بشر دوستانی که بود، البته حال نه تقریبا 3 سال پیش بود، نه 2.5 سال پیش بود. بر ما ایمیل کرده بود که کیس شما رد شده، بخاطر که ما هیچ اسپانسر و هیچ کس را اونجا نداشتیم و نمیشناختیم و تا یک اندازه وجود شرایطشان هم نبودیم، فقط ما مقسم گفتیم بیا توکل به خدا و فرمش خانه پوری کرده بودیم، روان کرده بودیم. البته 3 سال قبل بود
نو نبود. در قدر وقت منتظر بودیم، یک امید بر ما بود، میگفتیم بیا توکل به خدا، ممکن یک روز نتیجه بده. اما متاسفانه که صبح ما از خواب که بیدار شدم که دیدم ایمیل آمده به من، دیگه واقعا زیاد ناراحت شدم. امو که اگر نمیومد خوبتر بود، وقتی که یک امید داشتیم، نه یک امید بود. اما وقتی که صبح دیدم که ایمیل آمده که شما رد شدین و قبول نشده، یک ذره واقعا جگرخون شدم. وقتی که ما 3 سال وقتش منتظر بودیم. خب خیر دیگه، قسمت و نصیب نبوده. خیر باشه. توکل ما به خدا. توکل به خدا. و همین یک موضوع میگه این نه اول است نه آخر. راستی هم که زیاد است. وقتی که ما ایران را انتخاب کردیم، خود ما ایران را انتخاب کردیم، آمدیم به ایران، سختی ها و مشکلات بسیار زیاد داره، باید تمامش قبول کنیم. تا این روزای سخت نبینیم، به روزای خوب نمیرسیم. اما واقعیتش دوستای عزیز که آدم نه اصلا ناامید نمیشم هیچ وقت. درباره خدا کلان است میگن، من هیچ وقت ناامید نمیشم. خیانه یک ذره سر آدم تاثیر میکنه. هر قدر که یک انسان چی میگن پر امید باشه و پر انرژی باشه، بازم یک ذره سرش تاثیر داره. امی سرمام یک ذره تاثیر کرد دیگه. پسان که خود فکر کردم یکم آرام شدم، گفتم نه دیگه ضرور نیست. چون تو بود مریم جان که دوستای عزیز تقریبا در همین 3 سال ما گاهی جدی هم میگرفتیم. جدی به این معنی است که مثلا برشان نامه روان میکردیم و یا پست ایمیل میکردیم که همین موضوع در کجا رسیده، چگونه هست، مواجه شرایط بودیم، هستیم، نیستیم. بر ما باید تکلیف ما رو روشن کنه که آدم بفهمه. به خاطر که یک موضوع دوستای عزیز در این اواخر وقتی که امروز به مریم جان آمدد، من چند روز قبل از دیگه دوستا و عزیزا در جاهای مختلف هم شنیده بودم که میگفتن ما همچنان در همین قسمت ویزای بشردوستانی همین سب کلاس 200 و 202 اپلای کرده بودن از طریق فرم 842 که بدون اسپانسر بوده دیگه، یعنی تو خودشان شخصا اپلای کرده. این ایمیل دریافت کرده بودن. فکر کنم در بخصوص در هند برای شاید اکثریت کسایی که در همین پروسه اپلای کرده بوده ایمیل داده که این امروز چی میگن خوشبختانه میگه یا بدبختانه میگه، یک تاش به مریم جان رسیده. خب دیگه بر حالش یک پروسه است که دولت استرالیا برای انداخته. پروسه مهاجرتی مستقل مربوط به دولت استرالیا است که برای افراد واجد شرایطی که در معرض خطر باشه برش فراهم میکنه. جالب اما این واجد شرایطش دیگه خود از اونها تشخیص میده. نه بس جان جالبش اینجا هست که با ما گفتن که شما در جای امن زندگی میکنید. بله. خب صحیح است، ما یعنی از لحاظ امنیتی بگیم این کشور امن است، اما ما اینجا زندگی بدون جنجال ندادیم، زندگی بدون مشکلات نداریم. یعنی اینجا خوب دوستای عزیز کسایی که ولاگ من میبینن، مخصوصا کسایی که در هند هستن یا بودن و مهاجر بودن، حتما میفهمن که چقدر زندگی کردن اینجا سخت است. اما وقتی که اینا بر از اونا به ایمان است که یعنی میگه شما در جای امن هستین، خب صحیح است که ما در جای امن هستیم، اما ما دیگه مشکلات داریم، یک هزاریه رقم مشکل دیگه است که ما داریم. خب چی بگیم دیگه؟ خب به نظر من تا جایی که من فکر میکنم تمامش برمیگرده به مو که اسپانسر است که اگر کسی اسپانسر داشته باشه بسیار برش خوب است، برش کمک میشه. اما اگر اسپانسر نباشه دیگه این تو مثل ما میشه. یک چیز هست مریم جان، فکر کنم به می شکل که هست وقتی مستقل اپلای میکنی به می ویزای بشردوستانی استرالیا، اگر اسپانسر نداشته باشی بسیار چانس کم وجود داره که برای افراد. به نظر ما اگر اسپانسر نداشتی باید مکمل واجد شرایطش باشی، اما چند شرطی را که خودشان میگه باید حداقل تمامش داشته باشی که بعد از او بتونی تو موفق شوی. در غیر صورت امکان نداره به نظر من. تا جایی که من امروز از ایمیلشون اینطور بود عزیزا، همو داستانش از این قرار است که وقتی ما و مریم جان یعنی من همکاریش کردم، مریم جان ایره درخواست داد، اون زمان گفت بیا یک چانس ماست، یک امتحان میکنیم، چی میگن پول نمیگیره، مصرفی نداره، یک تلاش خودم میکنیم، ممکن دارم اینجا ما چانسی داشته باشیم.
یک مقداری از ناراحتی مریم جان در این هست که میگه بعد از این قدر زمان بر ما چطور ایمیل دادن، حداقل 6 ماه بعد، 1 سال بعد یا حداقلش 2 سال بعد. میگه بر ما میگفت مشکل نداشت، ما را همیشه که برشان نامه روان میکردیم یا ایمیل میکردیم. نه مرو جان میگفت که در پروسس هست، باز ما بر شما احوال میتیم. اینه بالاخره که امروز احوال داد. خیر رقصش نمیشیم، هرچند خب یکم سر آدم تاثیر میکنه. خب خیر باشه، به هر حالش نگه زندگی تا که زندگی هست، امید هم هست، ما قصد امید خود از دست نمیدیم، رقصش نمیشیم، ببینیم که چی میشه بعد از این قسمت نصیب ما. دوستای عزیزی که شما همچون ایمیل دریافت کردین، شما چی کردین بعد از این چی کار انجام دادین؟ بگوین که ما هم بفهمیم، ما هم این کار انجام بدیم. ما که فعلا از یک جای جواب رد گرفتیم، توکل به خدا ببینیم که امی یونیسیار امرای ما چی میکنه. توکل ما به خدا باشه. به هر حالش مرو جان فکر کنم ما از البته ما شرایط هند را میگیم که دوستا بر ما و دیگه عزیزا راهنمایی کردند که کسایی اگر همچون ایمیلی را در قسمت رد ویزه بشردوستانهشان دریافت میکنن و خودشان راجستر یونیسیار هستند، ریفیوجی شدن، اگر امی موضوع خود را قبلا با یونیسیار در جریان گذاشته که فرضاً ما در ویزه بشردوستانه استرالیا درخواست دادیم و این کیس نمبر ماست، اگر در جواب رد دریافت کردن گفتن باید به یونیسیار احوال بدن که ما از امو کیسی که قبلا با شما در جریان گذاشتیم ما جواب رد دریافت کردیم و این هم ورقه یا ایمیل رد امو کیس ما هست. به خاطر از که میگن یونیسیار وقت شما اطلاع نتین در تصور از این است که گویا هنوز کیس شما در ویزه بشردوستانی استرالیا در گردش است و ممکن چانس شما را دیرتر یا با تعویق برده برای فرصت را که خود یونیسیار بر شما مساعد می سازد. یکی موضوع و یکی هم دوستا کسایی که ما معلومات گرفتیم میگن تا زمانی که یک اسپانسر نباشه، البته اسپانسر مالی هم نباشه مشکل نیست، فقط یک کسی که شناخت باشه و او چند اسناد معتبرش که لایسنسش است، اینشورنس کارتش است، پاسپورتش است، بر شما شریک بسازه و از او طریق شما وقت درخواست میکنیم 2 تا فرم است که تکمیل کنیم. امیدوارم که در روی قسمت نتیجه بده، ما کسر نداریم و کار هم کرده نمیتونیم، ببینیم که آینده چی میشه. فرم 842 و 681 را خانه‌پوری کنن. البته 681 از طرف اسپانسرتان میشه، یعنی کسی که شما رو تضمین میکنه، و 842 از طرف شما میشه. آرشیدا جان که دیگه آرشیدا خودش بسیار سر صدا داره. باید این فرما رو تکمیل بکنین و ضمیمه اسنادایتان اپلای بکنین دوباره. یعنی چانس هست کسایی که انفرادی رد شده مشکلی ندارن، میتونن که از طریق اسپانسر دوباره درخواست بدن و کسایی که ندارن باز دیگه راجستر یونیسیار هستن، باید به یونیسیار اطلاع بدن که کیسای هیومانیتریانز یا مو بشردوستانیشان رد شده. ما باید همی کار کنیم. ما هم باید کار بکنیم بخاطر از اینکه باز چانسی که در یونیسیار ممکن داشته باشه اشخاص او را از دست نده. خب دیگه اینمی یک روند هست که دولت استرالیا برای افراد واجد شرایط و افرادی که در خطر، در معرض خطر قرار دارند برایشان فرصت میده. البته دیگه شرایطی که چگونه این کیسا انتخاب میشه او شکست نمیفهمه. این کسایی هم بوده که شاید با او اسناد و مدرک که یک شخص دیگه داره. خب بس جان یک چیز است که میگن چانس طالع و قسمت و نصیب هم است دوستای عزیز. نمیفهم کسی به شما به این عقیده دارین ندارین، اما من باورمند از این هستم کسی که طالع داشت قسمت و نصیبش بود، آب دانش بود و حتما میشه. فکر کنم کیک هم کم نارامی میکرد. آرشیدام نارامی داره، کیک مونده کم کم آماده میشه. به افتخار امی کار. به افتخار ازیو. جشن میگیریم. زیاد چی میگن؟
خودرفی نمیکنیم در قصه شام نیستیم. خیر باشه، این چیزا هست، این موضوعات هست و ما گاهی که یک موضوع را متوجه میشم دوستا و عزیزا در حضور خود مریم جان یادآور میشم که مریم یک چی میگن یک عادت خوب یا خصوصیت خوبی که داره اوی است که اکثرا هر موضوعی که ناراحت کننده برش برسه واسه تشویش و چرتش نمیکنه. عاجل خود در یک کار در یک چیزی مصروف میسازه تا ای که در ذهنش همی اتفاقی که هر اتفاقی افتیده گردش نکنه و تحت تاثیرش قرار نگیره. و امروز هم با همون مناسبت من میگم چی میکنه در آشپزخانه آمده کیک تهیه کرده، در حالی که هیچ اصلا کیک تهیه کردن و این مسائل در پلانش در برنامه‌ش هم نبوده. حالا متوجه شدم که باز هم طبق معمول اگر چیزی را ناراحت کننده یک میشنوه عاجل در آشپزخانه میاد خدا مصروف میسازه. والا اگه تو نکنیم دوستای عزیز میفهمین دیگه که مشکلات از مهاجری مسافری تنهایی از همش کرده تنهایی و وقتی که مثلا اگه چند نفر باشه آدم میتونم به یکی بگو یه قصه کنی گپ بزنی درد آدم کم میشه، اما این که کسی نباشه و تنها آدم باشه این بسیار سخت است دیگه. همین از دیگه میایم یک چیز آماده میکنم خودم مصروف میسازم که نفهمم. از نظر ما از دید ما یک چی میگن یک عادت خوبی است. تمام عزیزا و دوستا چی خانم همیشه وقت اخبار یا موضوعی را در زندگی شخصیتان مشنوین که ناراحت کننده است نیاز نیست که زیاد هم سرش تشویش رو فکر بکنین و برعکسش خود مصروف بسازین و برنامه کنین که برای آینده و برای فرصت‌های بعدی چه چانس هایی دارین که ازش استفاده کنین. دقیقاً میگن زندگی بالا و پایینی خود داره که آدم روزای سخت نبینه و روزای خوب و آسایش نمیرسه. این روزام تیر میشه و اینا همش یک یادگار میمونه از دل. این ولاگای ما این تمامش یک خاطره میمونه. چند سال بعد شاید ما اگر زنده بودیم نبودیم با کسایی که میبینن با اولادای ما تمامش یک خاطره میمونه. عزیزای دل کیک ما در حال آماده شدن است، یعنی کیکی را که مریم جان تهیه کرده در حال آماده شدن است. میریم کیک میبینیم چطور شده و کجا رسیده. زیاد هم پرحرفی نمی کنیم. شما اگر در ارتباط این مسائلی که ما ذکر کردیم اطلاعاتی دارین، ایمیلی دریافت کردین، خبری دریافت کردین و بعد از اوش چی کارهایی کردین و چی کارهایی باید بکنین را میشه باز هم با ما شریک بسازین. بیشتر از این وقت شما عزیزا را نمیگیریم، شما را به الله پاک میسپاریم تا برنامه‌های بعد. خدایا نگهدارتان. خداحافظ عزیزا. خداحافظ.